دوستان سلام، به باغ هنر خوش اومدید. آرزوی حال خوب برای همه شما رو دارم و قراره که توی این ویدیو با هم دیگه ادامه بدیم بافتن ماندالای دشت گل رو. ببینید وقتی که بافت من رسید به انتهای رج 63، من میام قلابم رو میبرم داخل حلقه‌ای که اینجا دارم، نخ میگیرم و یک بست میزنم. من اینجا نخم رو کات نمی کنم چون دو رج دیگه میخوام با همین رنگ نخ بافت رو ادامه بدم. اگر که شما دوست نداشتید از این رنگ توی رج های بعدی استفاده کنید، خب میتونید نخ رو کات کنید. اما برای رج جدید که میشه رج 64 رو ببینید، من اینجا باید بیام 3 تا پایه رو رها بکنم و از پایه 4 شروع به بافت بکنم. اگر خاطرتون باشه من اینجا 18 تا پایه داشتم، اما توی رج جدید قراره که 15 تا پایه ببافم، پس باید 3 تا پایه رو رها کنم. منتها یه نکته کوچولو داره که توضیح میدم برای دوستان تازه کار. ببینید من میام اینجا 1 2 3 تا پایه رها میکنم. اگر دقت بکنید گندمی پایه اول اینجا بوده، گندمی پایه دوم اینجا بوده و گندمی پایه سوم اینجا بوده. من از گندمی پایه 4 قراره که شروع به بافت بکنم. ببینید میشه این قسمت کارم. و یک نکته دیگه هم بگم، این که قرار هستش روی حلقه پشتی گندمی بافت رو ادامه بدیم، حلقه جلویی آزاد بمونه. پس من قلاب رو میبرم زیر حلقه پشتی، نخ میگیرم، اتصال میدم و یک زنجیره میزنم تا اینجا که بخش اتصال و شروع رجم. بعد از اینجا به بعد شروع میکنم به بافتن پایه های کوتاه. داخل هر کدوم از این گندمی ها لازمه یک پایه کوتاه ببافم. این پایه کوتاه اول، پایه دوم، سوم، چهارم، پنجم، 6 و پایه 7، پایه 8. من یک مقدار سایز نخم نسبت به قلاب ظریفه، موقع بافتن اذیت میکنه. خب 9، 10، 11، 12، 13، 14 و 15. ببینید حالا میام 3 تا دونه زنجیره میزنم، 1 2 3 و قراره که بافت رو روی این بخش ادامه بدم. ببینید دوستان اینجا من توی رج پایانی 18 تا پایه کوتاه بافتم و توی این رج قراره روی 18 تا پایه رو بافت بزنم. فقط مطلبی که باید دقت بکنید این هستش که من نمیام روی پایه های رج پایانی ببافم، روی اون نخ از گندمی که باقی مونده، حلقه باقی مونده از گندمی که اینجا دارم بافت میزنم. توی رج قبل حلقه پشتی رو بافتم، حالا میخوام حلقه جلویی رو ببافم. و یه نکته دیگه که خیلی حواستون باشه بافتتون اشتباه در نیاد این هستش که ببینید ما اینجا 18 پایه داشتیم، توی رج قبلی 20 تا پایه داشتیم دیگه. یک پایه اینجا بوده، ببینید که گندمیش اینجاست، یک پایه اینجا بوده. وقتی که میخواید بافت رو شروع بکنید دوستای گلم از این قسمت شروع نکنید، بافتتون به هم میریزه. حتما از این بخش بافت رو شروع بکنید. خب ببینید بافت رج پایانی رو در نظر بگیرید. بعد از پایه اول قلاب رو باید ببرم زیر این قسمت و بافتم رو شروع بکنم. حالا پایه هایی که قراره ببافم پایه دوبل هستش که به صورت نیمه بافته میشه. پس 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این قسمت میکنم، مجدد نخ میگیرم، 2 تا یکی و 2 تا یکی. پایه دوبلم رو کامل نمی کنم، میمونه روی قلاب. میام روی گندمی بعدی هم این کار رو انجام میدم و روی گندمی بعدی. خب من الان 3 تا پایه دوبل نیمه بافتم، یک نخ رو هم که از قبل آوردم، 4 تا حلقه روی قلاب دارم، با هم دیگه یکی میشن و 1 2 3 3 تا زنجیره میزنم. میام عین این بافت رو باز تکرار میکنم، یک پایه دوبل، دومی و سومی. باز 4 تا حلقه روی قلاب دارم، با هم دیگه یکی میکنم. و یه نکته دیگر رو هم توضیح بدم دوستان، اینجا نیازی نیست من بیام برای تمیزکاری یک همچین حرکتی انجام بدم. توی رج بعدی خود به خود بافت من اصلاح میشه.
1 2 3 3 تا زنجیره میزنم و عین این بافت رو تکرار میکنم تا این قسمت. خب من بافت رو تا این قسمت ادامه دادم. ببینید 6 تا گلبرگ بافتم تا این بخش. حالا میام 3 تا دونه زنجیره میزنم، 1 2 3 و میام روی این قسمت بافتم. باز هم عین این بافت رو باید انجام بدم. پایه هم پایه دوبل نیمه هستش و دقیقاً از این نخهایی که از حلقه جلویی گندمی که از رجهای قبل باقی مونده بافتم رو شروع میکنم. و به همین ترتیب ادامه میدم تا برسم به این قسمت کار و بیام کارم رو توضیح بدم. خب دوستان، من بافتم رو تا این قسمت انجام دادم. اومدم روی هر کدوم از این 4 قسمت 6 تا گلبرگ رو بافتم و حالا برای ادامه کار ببینید میام اینجا باز هم 1 2 و 3 تا زنجیره میزنم. ببینید پایه هایی که اینجا دارم رو بعد از پایه اول این گندمی رو میگیرم که در از گندمی پایه اول هستش. فقط حلقه پشتی رو میگیرم و پایه هام رو کوتاه میبافم مثل ابتدای این زل و باید 15 تا پایه ببافم که این شد 3 تا، 4 و 5 و 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15. وقتی که من 15 تا پایه کوتاه هم رو بافتم ببینید باز هم اینجا باید 3 تا پایه برای من باقی مونده باشه. 2 تا گندمی اما 3 تا پایه که اینا رو رد میکنم. 1 2 3 4 تا زنجیره زدم. میام این بخش بافت رو رد میکنم. میام ضلع بعدی باز هم ببینید بعد از پایه اول دوم و سوم قلاب رو میبرم زیر این گندمی شروع میکنم به بافتن. خب ما 1 ضلع رو بافته بودیم، 3 ضلع دیگرم به همین ترتیب میبافم میرسم به انتهای رج. دوستان من رسیدم به انتهای رج 64. اینجا یک توضیح کوچولو اضافه بکنم بعد بریم سراغ بافتن رج بعد. وقتی که من رسیدم به انتهای این رج 4 تا زنجیره رو هم زدم و میخوام که اول و آخر رج رو به هم متصل بکنم. فقط یک نکته رو رعایت بکنید. اگر توی رج قبل نخ رو قطع نکردید، نخ اینجا باقی مونده، اجازه ندید نخ پشت کار باقی بمونه. دوستان بافتتون به هم میریزه. حتما نخ رو بیارید جلو و بعد این بسته پایانی رو بزنید. اما برای بافتن رج 65 ببینید الان نخ من داخل این حلقه هستش که گوشه کارم هستش. اینجا من باید 2 تا پایه متوسط بزنم. به جای پایه متوسط اول 2 تا زنجیره میزنم و پایه بعدی رو هم میبافم. حالا میام این بخش کار. من اینجا لازمه که 17 تا پایه متوسط داشته باشم و اینکه باید روی حلقه ببینید جلویی حلقه باقی مونده از این گندمی ها بافت رو بزنم. خب 15 تا پایه که من اینجا بافتم، حلقه گندمی هم اینجا باقی مونده. 2 تای قبلی رو هم حتما باید بافت بزنم چون تعداد پایه هم باید برسه به 17 تا. منتها از این 2 تای اول کارم باز دقت بکنید که فقط این حلقه جلویی رو لازم دارم و پایه هم پایه متوسط هستش 1 و 2. خب حالا میام سراغ این یکی پایه ها. دقت بکنید که هیچ پایه‌ای رو جا نندازید. من دیدم که یک سری از دوستان به اشتباه پایه اول رو جا میندازن و تعداد پایه ها به هم میریزه. این سومی، 4 5 6 7 8 9 و 10 11 12 13 14 15 16 و ببینید این هم پایه 17 هم. خب رسیدم به این قسمت کارم. من اینجا میخوام که پایه
دوبل رو به صورت نیمه ببافم. پس 2 بار نخ میگیرم روی قلابم، وارد این فضا میشم و نخ میگیرم. فقط دقت بکنید که ببینید من با این بخشی که صورتی بافتم هیچ کاری ندارم، به اشتباه قلاب رو اینجا نبرید دوستان، فقط این بخش. و پایه دوبلم رو به صورت نیمه میبافم، مرحله پایانیش رو نمیبافم. باز هم اینجا پایه دوبل نیمه و باز هم پایه دوبل نیمه. تا اینجا شد 3 تا دوبل نیمه. تعداد حلقه های روی قلاب 4 تاست. اینا رو با هم دیگه یکی میکنم و بعد میام این بخشی که اینجا با صورتی بافتم. دوستان اینجا من لازمه که پایه برجسته بزنم، پایه برجسته از جلو. پس قلابم رو میبرم زیر این گلبرگم، نخ میگیرم، یه پایه کوتاه برجسته از جلو و داخل این حلقه 3 تا پایه کوتاه عادی. باز یک پایه کوتاه برجسته از جلو و اینجا 3 تا پایه کوتاه معمولی و این کار رو من تکرار میکنم. خب رسیدم به آخرین گلبرگی که اینجا دارم. ببینید باز هم اینجا یک پایه کوتاه برجسته از جلو زدم. خب ببینید بافت من به این شکل در اومده. حالا من میام اینجا قبل از اینکه برم سراغ بافت این گلبرگ ها، باز هم داخل این بخش مثل ابتدای این قسمت ببینید یک بافت انجام میدم. پایه هم پایه دوبل نیمه هستش. 3 بار این کار رو انجام میدم. و با هم دیگه یکی میکنم. باز هم دقت بکنید که من اینجا این قسمتی که صورتی رنگ هستش رو بافت نزدم و میام اینجا باز پایه کوتاه برجسته از جلو و به همین ترتیب عین بافتی رو که اینجا داشتم دوستان توی این 3 بخش باقی مونده هم تکرار میکنیم. بعد میام کارم رو توضیح میدم. خب دوستان من این بخش کار رو بافتم. فقط دقت کنید که 5 تا گلبرگ با پایه دوبل بر من تشکیل شده. یکی قبل از شروع این قسمت منحنی، دومی، سومی و چهارمی و پنجمی هم انتهای این بخش منحنی هستش. خب حالا میام اینجا دوباره شروع میکنم به بافتن پایه های متوسط. باز هم فقط حلقه جلویی گندمی رو میگیرم. دقت کنید که پایه هاتون رو جان اندازید. این اولی، دومی، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14 و 15. 15 تا که حلقه جلویشون باقی مونده بود بافتم. حالا میام این 2 تا گندم میرم حلقه جلویشون رو میبافم. 16 و 17. میام داخل این حلقه‌ای که اینجا دارم باز حلقه صورتی رنگ رو نمیگیرم. داخل این حلقه 2 تا پایه متوسط میبافم و بعد میام سراغ این بخش بافت. عین بافتی رو که توی این زل داشتم توی 3 زل دیگه هم تکرار میکنم. میشه پایان رج 60.